ای همرزمان روشنایی. درود بر شما طبیبانی که دردها و رنجهای مردم خویش را مداوا هستید. درود بر شمایی که با همه ناملایمات کوله‌بار مشق‌های خود را هم کرده و با قدم‌های استوار بر این مکان مقدس آمده اید تا نشان دهید که می توانید با عزت نفس بیشتر بر ترس‌ها و استرس خود غلبه نمایید. من امروز اینجا هستم تا در فرصت کوتاه از درد مهاجر با شما بگویم. مهاجرت مسیر دشوار زندگی انسان‌های دردمندی است که خانه، آرزوها و رویاهایشان را جا گذاشتند و به دیار دور پناه آوردند، اما بازی روزگار و قدرت‌های جهانی طوری رقم خورده که هیچ دهکده‌ای مرا نمی‌پذیرد. همه می‌گویند برگردید. باشد، من میروم، ولی با تو به درد دل می‌نشینم ای همسایه، تا شاید آن حس انسان دوستی از قرآن آیه برمیگیری و به خاطرش با دنیا به مجادله برمیخیزی را بر من تلاوت کنی و خودت را در آن بیابی. وقتی آشغالگر بیگانه کشورم را به غارت برد، وقتی چمنزار سبز شهرم را به خون پدر و صدها مثل او به لاله‌زاری مبدل کرد، وقتی به من گفتند که خدا و رسولی نیست که ما ساخته طبیعتی، من هم رها کردم خانه و شهر و کشورم را و با نفسهای آخر تا خاک تو خزیدم. به تو پناه آوردم تا شاید مردانگی مرا در برابر ظلم بستایی و با مردانگی خودت فرصت زندگی بدون ذلت را به من ببخشانی. زبانت با زبانم آشناست، مذهبت با اعتقادم هماهنگ. فکر کردم برادر منی، فکر کردم تو و من در خاک خدا فقط با یک مرز جدا گشته ایم و تو قسمتی کوچکی از قلبت را به من اجاره خواهی داد و شریک دردهایم خواهی شد تا روزی که کشورم آزاد و آباد گردد، وانگه در افغانستان بهتر مهمانت خواهم کرد. از فرد بیپناهی به کشورت پناه آوردم. کودکی بودم که پایم با خاکت آشنا گشت، جوانیم را در کشورت گم کردم، زبانم را به فراموشی سپردم، تشکری هایم به تنکیو، کوچه‌ام به گلی و کل پشتی مکتبم به بستی اسکول مبدل گشت. شاعرم اقبال گردید و پلو به بریانی و شیر چایم به دود پتی. حال پیریم را نیز در کشورت به تماشا می‌نشینم. سالهاست که نامم را به فراموشی سپردم، سالهاست که آن کودکی نیستم که با پای برهنه به تو پناه آورد، ولی تو همان بیخبری هستی که بودی. سپاس.